برای شروع کار باید الگوی پایه رو بکشیم. 2 خط عمود بر هم میکشیم. 9 سانتی متر به سمت چپ رفتیم. 8 سانتی متر اومدیم پایین و یقه رو در قسمت جلوی لباس طراحی کردیم. مقدار سرشانه رو علامت میزنیم. 3 سانتی میایم پایین. خط سرشانه جدید رو میکشیم. حالا قد لباسمون رو علامت میزنیم. من اینجا 55 سانتی متر گرفتم. روی قد لباس 1/4 دور بازم برای 2 سانت آزادی رو علامت میزنیم. از گوشه گردنمون اندازه 22 سانتی متر میایم پایین. خط سینه رو میکشیم. روی خط سینه 1/4 دور سینه برای 2 سانت آزادی رو علامت میزنیم. از خط سینه‌مون 18 سانتی متر میایم پایین و خط کمر رو مشخص میکنیم. حالا نقاط کنار رو به هم وصل میکنیم و خط پهلوی لباس مشخص میشه. بعد از آماده شدن الگوی پایه، حالا میتونیم جلیقه رو روش طراحی کنیم. 2.5 سانتی متر از هر طرف سرشانه کم میکنیم. میشه مقدار سرشانه جدیدمون روی لباس. از کف حلقه 3 سانت میایم پایین و حالا میتونیم حلقه آستین جدیدمون رو بکشیم. برای طراحی یقه که اینجا یقه 7 هستش 3 سانتی متر از خط سینه میایم پایین و به سرشانه وصل میکنیم. خط کمر رو اندازه میزنیم. نقطه وسطش رو معلوم میکنیم. به سمت بالا و پایین امتداد میدیم. این نقطه و این خط اگر لباس ما دارای پنس بود دقیقاً جایگاه پنس لباس هستش. یعنی اگر شما الگویی دارین که روش پنس رو کشیدین دقیقاً این طراحی و این الگو سازی رو روی پنس لباس انجام میدین. روی خط پنسمون 7 سانتی متر به سمت پایین میایم و 3 سانتی متر به سمت راست میریم و حالا به شکلی که میبینید ما پایین جلیقمون رو طراحی میکنیم. الگوی لباسمون آماده شد. برای قسمت پشت لباس 3 سانتی متر میایم پایین و یقه رو طراحی میکنیم. برای ادامه کار من الگو رو کپی میکنم، قسمت جلو و پشت لباس رو و میذارم روی پارچه. پارچه رو دولا میکنیم. روی قسمت دولای باز پارچمون 1.5 سانتی متر جای دوخت رو مشخص میکنیم و الگوی جلوی لباس رو با سوزن فیکس میکنیم. روش دور تا دورش رو با 1.5 سانتی متر جای دوخت علامت میزنیم.
الگوی پشتم روی قسمت دولای بسته میذاریم، با سوزن فیکس میکنیم، 1.5 سانتیمتر جای دوخت براش مشخص میکنیم. با توجه به جای دوخت برش میزنیم. چون پارچه من پشت روش تشخیصش سخته و کار من مشکی هستش، من قسمت پشت پارچه‌مو با صابون علامت میزنم. چون میخوایم کار آستر کشی بکنیم، آستری رو دولا میکنیم، پارچه رو با همون ترتیب روی آستر فیکسش میکنیم با سوزن و دور تا دور کار برش میزنیم. چون ما روی پارچه اصلیمون جای دوختار رو گذاشتیم، الان فقط باید دور تا دور پارچه رو برش بزنیم.
توی پارچه اصلی لباس رو قسمت جلو و پشت از سرشانه با سوزن رو هم فیکس میکنیم برای دوختش. روی پارچه به سمت هم هستش. همین کار رو برای آستری هم انجام میدیم و سرشانه ها رو میبریم زیر چرخ و میدوزیم.